فرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. جلسه امشب ما جلسه اول در نقد مولوی شاعر هست. مولانا جلال الدین محمد بلخی، مشهور به مولوی، که در بلخ به دنیا آمد ولی زندگیش بیشتر در قونیه بود، قونیه ترکیه، که در قرن هفت جای بسیار مهمی در جاده ابریشم بود، تنگه داردانل. شاید بهترین جای مسیر ابریشم همونجا بوده، یعنی چهارراه جاده ابریشم بوده. مولوی جناب شاعر جلالی راهیه که یک تنگه‌ایه که کل آسیا رو به اروپا وصل میکنه، یعنی فقط هر کی بخواد از پیاده از آسیا بره اروپا باید از اون تنگه داردانال رد بشه. درست. درباره مولوی شاعر، برخلاف اون چیزی که در ایران جا افتاده و خود ترکیه هم خب خیلی از مولوی تجلیل میکنه، متاسفانه انحرافات بسیار زیادی هست در اون چیزی که در ایران چاپ میشه، از کتبش به وفور یافت میشه، ولی متاسفانه گوشزد نمیشه، براش فیلم ساخته شده و براش کنگره برگزار میشه، ازش تجلیل میشه، در کتب درسی متن میشه، اشعارش به عنوان درس برای دانش آموزان تدریس میشه. حالا ما امشب بر اساس متون خودش و طرفدارانش میخوایم انحرافاتش رو اثبات کنیم، ببینیم آیا با دین این اعمال و گفتار آقای مولوی نسبتی داره یا اینکه 180 درجه ضد دینه. از دین هم، یعنی از احادیث شریف هم براتون مدارکی میاریم. پس بنای ما بر این هستش که انحرافات رو از کتب خود مولوی، از اشعارش، از متونش و از متون طرفدارانش، اونایی که مخالفینش هستن، نه، از کتب طرفدارانش برای شما با مدارک متعدد، نه یک مدرک، با نام بردن کتاب و شماره صفحه براتون ثابت کنیم ادعای ما رو بنابر این هستش که قبول نکنین تا زمانی که ما سند ارائه کنیم. ابتدا سماع رو تعریف میکنم، چون جلسه امشب ما درباره سماع یا رقص صوفیانه هستش که ببینیم آقای مولوی نظرش در مورد این چی بوده. سماع رو با منبعش تعریف میکنم. عده‌ای از بزرگان صوفیه بر این باورند که سماع به معنای وجد، سرور، رقصیدن و چرخیدن سالک است که البته با آداب و تشریفات خاصی همراه است. منبعش محسن کیانی، تاریخ خانقاه در ایران، سال 1369 شمسی، صفحه 428. حتما دیدین سماع صوفیانه رو. در این عکس بنری هم که هست، عکس یک کسی هست که داره میچرخه با یک لباس خاص. حتما عکساش روی کتب مولوی، کتب اشعار مولوی، یا تو سرچ اینترنت یا تو تبلیغ کنگره هاش اینا دیدین. خب حالا ما شروع میکنیم که اولین مطلبی که میخوام بگم اینه که مولوی سماع رو، یعنی رقص صوفیانه رو، برتر و بالاتر از نماز میدونست. از طرفداران مولوی افلاکی هستش، در کتاب مناقب العارفین. افلاکی در مناقب العارفین چی میگه درباره مولوی؟ افلاکی در مناقب العارفین می نویسد: روزی در حضور مولانا
رباب می‌زدند. رباب یک نوع آلت موسیقیه و مولانا ذوق‌ها می‌کرد. از ناگاه عزیزی درآمد. عزیز یعنی یکی از مریدان که نماز دیگر میگویند، یعنی اذان میگویند. یعنی یکی از مریدان آمد گفت اذان دارم میگن. مولوی لحظه‌ای تن زد، یعنی منظور صبر کرد و فرمود نی نی آن نماز دیگر و این سماع نماز دیگر. یعنی چی؟ نی نی آن اذان نماز دیگره و این سماع نماز دیگر. یعنی این رقصی که ما داریم میکنیم هم نمازه، اون اذان هم نمازه. خب هر دو داعیان حقند. یکی ظاهر را به خدمت میخواهد و این دیگر باطن را به محبت حق میخواند. حالا من شرحش میدم که چی گفت. یکی ظاهر را به خدمت میخواهد، منظورش اذان و نمازه. منظورش از یکی یعنی اذان و نماز ظاهر را به خدمت میخواهد و این دیگر منظور سماعه، باطن را به محبت حق میخواند. یعنی داره میگه اذان و نماز ظاهر تو رو میخواد به خدمت بطلبه، ولی این سماع یعنی رقص صوفیانه باطن تو رو به محبت حق میخوانه. خب داره میگه چی؟ سماع از نماز برتره. متاسفانه. خب منبعش مناقب العارفین افلاکی صفحه 342. خب افلاکی از طرفداران مولوی. خب حالا که ما ثابت کردیم نماز در نظر مولوی پایین‌تر از رقص صوفیانه است. مطلب دیگه‌ای که میخوام بگم اینه که سماع نماز اولیای صوفیه و نمازی حقیقی است. فرزند خلف مولوی نیز میگوید انبیا توجه و رویکرد به خدا را در قالب نماز به مردم میرساندند، اما اولیا منظور صوفیه آن نماز حقیقی را به صورت سماع به عالمیان رساندند. ببینیم بچه مولوی داره میگه. او دوباره میخونم. میگه انبیا توجه و رویکرد به خدا را در قالب نماز به مردم میرسوندند. یعنی چی؟ یعنی که نماز بخونین که به خداوند متعال توجه کنین. این حرف کلام انبیا علیهم السلام که این درست هم است. اما اولیا خب آن نماز حقیقی را به صورت سماع به عالمیان رساندند. ببین داره میگه اولیا آن نماز حقیقی را به صورت سماع به عالمیان رسوندند. یعنی چی؟ یعنی سماع نماز حقیقی دیگه، یعنی اصل نماز سماعه. اولیا آن نماز حقیقی را به صورت سماع یعنی رقص به عالمیان رسوندند. اینجا اولیا هم خب منظورش همین کسایی که این کارو کردن که سماع رو راه انداختن، منظور همون صوفی است دیگه. خب منبعش اینجا هم چی گفت؟ اینجا هم درباره سماع گفت نماز حقیقی. یعنی چی؟ یعنی برتری داد به نمازی که میخونیم. خب منبعش ولدنامه صفحه 112 و مناقب العارفین افلاکی صفحه 394. خب حالا میخوام مبحثی رو براتون مطرح کنم که چقدر مولوی حرص داشت بر سماع، چقدر عشق داشت به سماع. بسیار بسیار عاشق سماع بود. الان ما ثابت میکنیم. مولوی به گواه تاریخ یکی از شخصیت‌های افراطی و پرحرص در عرصه سماع است. یکی از نویسندگان علاقمند به مولوی می‌نویسد مولانا عاشق سماع و رقص بوده و آهنگ‌هایی که مطربان و نوازندگان هنگام سماع برای وی می‌نواخته‌اند غالباً شاد و شفاف و پر جنبش و پویا بوده است. مولانا عاشق سماع و رقص بوده و آهنگ‌هایی که هنگام سماع می‌نواختند غالباً شاد و شفاف و پر
پر جنبش و پویا بوده است. یعنی منظور آهنگایی که مطربان و نوازندگان هنگام سماع برای وی می‌نواختند. مکتب و خب منبعش موسیقی شعر، کتاب آقای شفیعی کدکنی، صفحه 401. مکتب و طریقه مولوی در تاریخ تصوف و عرفان نیز به عنوان مکتب وجد و سماع و عشق و ترانه شناخته شده است. وی در این راه از هر فرصت و موقعیتی برای برپایی بساط سماع استفاده می‌کرد. شب، روز، خانه، مدرسه، کوچه، بازار، حمام، بیابان، عروسی، عزا، وقت نماز و غیره برای او فرقی نمی‌کرد. اما مدارکش: سماع در شب، مدرکش چیه؟ مناقب العارفین صفحه 471. سماع در مدرسه، مدرکش همان، یعنی مناقب العارفین افلاکی صفحه 471، صفحه 557، صفحه 216. سماع در بازار، منبعش مناقب العارفین افلاکی صفحه 356. سماع در حمام، منبعش مناقب العارفین افلاکی صفحه 294. سماع در بیابان، منبعش مناقب العارفین افلاکی صفحه 436. سماع در هنگام عزا، یعنی رقص صوفیان هنگام عزا، عجیبه، منبعش مناقب العارفین افلاکی صفحه 231 و 233. سماع در وقت نماز، نعوذ بالله المتعال، رقص صوفیان هنگام نماز، منبعش مناقب العارفین افلاکی صفحه 395. سلطان ولد، یعنی فرزند و شاهد گویای حالات مولوی. وضعیت مولوی را بعد از فراق شمس تبریزی چنین تصور می‌کند: یک نفس بی سماع و رقص نبود، روز و شب لحظه‌ای نمی‌آسود. منبعش مولانا جلال الدین، کتابی از منصور کیایی هستش، صفحه 149 و 150. خلاصه از مراسم ختنه فرزندش معذرت میخوام تا مراسم تشییع جنازه خلیفه‌اش، منظور صلاح الدین زرکوب، پهنه سماع مولوی بوده است. مولوی ابوسعید ابوالخیر، صوفی سده 4 و 5 را که هم مسلک وی در رقص و سماع و پایکوبی است می‌ستاید و او را سعادتمندی شایسته اقتدا می‌داند. شعرش چیه؟ این سعادت‌های دنیا هیچ نیست، آن سعادت جو که دارد بوسعید. منبعش کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، صفحه 336. مولوی سماع را غذای جان عاشقان، نماز عشاق، آرام جان، پیغام پنهانیان دل، برتر از هر دو جهان، نردبان آسمان، رحیق حلال و معرفی می‌کند. اما اشعارش که ثابت می‌کنه این چیزا رو: پس غذای عاشقان آمد سماع، که در او باشد خیال اجتماع. اینجا سماع رو غذای عاشقان دونست. منبعش مثنوی، چاپ وزارت ارشاد، صفحه 552. سماع آرام جان زندگان است، کسی داند که او را جان جان است. خب اینجا سماع رو آرام جان زندگان معرفی کرد. منبعش کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 339. اگرچه بلند است بام هفتم چرخ، گذشته است از این بام نردبان سماع. خب منبعش کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 1295. برون ز هر دو جهانی چو در سماع درآیی، برون ز هر دو جهان است این جهان سماع.
کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 1295. سماع چیست؟ ز پنهانیان دل پیغام، دل غریب بیابد ز نامه‌شان آرام. منبعش کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 1734. تن و دلی که بنوشید از این رحیق حلال، بر آتش غم هجران حرام گشت حرام. اینجا رحیق حلال نامید سماع رو. منبعش کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 1734. پس در این اشعار مولوی سماع رو غذای جان عاشقان، نماز عشاق، آرام جان، پیغام پنهانیان دل، برتر از هر دو جهان، نردبان آسمان، رحیق حلال و معرفی کرد. متاسفانه. حالا موضوع دیگه که میخوایم مطرح کنیم رقص و سماع عریان مولوی هستش. یعنی لخت رقص میکرد، رقص صوفیانه میکرد. اما مطلب ما به این صورته که سماع در تاریخ تصوف سابقه چند صد ساله داشت، اما مولوی چنان مجالسی از ساز و آواز و پایبازی در قونیه برپا میکرد که تاریخ صوفیگری کمتر به یاد داشت. منبعش مناقب عارفین افلاکی، صفحه 89. مولوی با هیجان و حرارت خاصی میچرخید و میرقصید و میگفت چون بهشت جمله خوبان، شب و روز پایکوبان، سر و آستین فشانان ز نشاط بیقراری. منبعش مناقب العارفین افلاکی، نه مناقب العارفین نیست، کلیات شمس تبریزی، غزل 2849. ما میوه های خامیم در تاب آفتابت، رقصی کنیم رقصی زیرا تو میپزانی. کلیات شمس تبریزی، غزل 2960. انرژی جنبشی و میل شدید او نسبت به سماع برخی صوفیان و هممسلکان وی را نیز به سماع وامی داشت. حتی دستآموزان و مریدان وی از همراهی با او عاجز می‌ماندند. نوازندگان و خوانندگان همه کثرت و تعدد آنها از نفس می‌افتادند، اما مولوی همچنان می‌چرخیدند. منبعش مناقب العارفین افلاکی، صفحه 406. مولوی در سماع از استاد خویش شمس تبریزی نیز پیشی گرفته بود 1 روز و 2 روز و بیشتر به تعبیرهای اغراق‌آمیز افلاکی، گاهی تا 1 هفته و 1 ماه سماع مولوی ادامه می‌یافت. برای 1 هفته‌اش منبع ما افلاکی می‌نویسد بعد از آن به سماع مشغول شد تا 9 شبانه روز. مناقب العارفین افلاکی، صفحه 487. اما برای 1 ماه سماع یا رقص صوفیانه منبع ما مناقب العارفین افلاکی، صفحه 294. آوازخوانی تنها همراه، یعنی منظور همراه با رقص، مولوی را راضی نمی‌کرد. طبل و نی، دایره به ویژه رباب باید تا مرغ جان وی در آسمان تصوف و عرفان به پرواز درآید. او مرده و کشته رباب بود، برای آن شعر میگفت و غزل میسرایید. تعظیم و تقدیسش میکرد با آنان که به رباب بی‌حرمتی میکردند. با آنان که به رباب بی‌حرمتی میکردند ستیزه و تندی میکرد. خب منبع ما برای اینکه طبل، مولوی شیفته طبل بود، مناقب العارفین افلاکی، صفحه 211. برای نی منبع ما مناقب العارفین افلاکی، صفحه 490. برای رباب که مولوی عاشقش بود منبع ما مناقب العارفین افلاکی، 484.
یعنی این آلات موسیقی هم باید نواخته میشد هنگام رقص صوفیانش و آوازخوانی دور و بریاش. اما منبع کل این مطلبی که ما گفتیم که عاشق این آلات موسیقی بود، مولوی در مناقب العارفین صفحه 562 هستش. مولوی به نقل از افلاکی در پاسخ اعتراض علما به علاقه مفرط وی به رباب میگفت والله ثم والله سر گورشان رباب خواهند زد. نعوذ بالله المتعال. متاسفانه این جملات رو گفت و چاپ هم میشه تو ایران. چنان در سماع و چرخ و رقص غرق میشد که گاهی تنها لباس او از بدنش بیرون می آمد و وی متوجه نمی شد. منبع ما مناقب العارفین افلاکی صفحه 602. روزی در مدرسه مبارک تواجد نموده در سماع مست شده بود و تمامت جامها منظور جامه ها به گویندگان منظور آوازخوانها بخشیده با تای پیراهن عریان رقص می‌کرد. از ناگاه گره اعذار منظور شلوار یا لنگ گشوده شد. همانا که حضرت چلپی حسام الدین چست برجست. یعنی چی؟ چالاک برجست، یعنی فوری رفت گرفت و حضرت مولانا را در کنار گرفته فرجی منظور نوعی لباس در پوشانید، یعنی بهش پوشونید و به سماع شروع فرمود. مناقب العارفین افلاکی صفحه 602. خب دقت کردین دیگه، ایشون مست شده بود در سماع، لباسا همه رو در آورده بود و با تای پیراهن عریان رقص میکرد که ناگاه کش شلوار در رفت یا لنگ. بعد اونجا حسام الدین چلپی حسام الدین فوری گرفت مولانا رو، یک لباسی درش پوشید. خب ببینین این به عنوان عرفان داره به ما آموزش داده میشه. متاسفانه معرکه داغ بود و پرهیجان. مولوی پای بر زمین میکوبید و نعره ها میزد، شعر میگفت و غزل میسرایید. داغ میشد و خیره خیره نگاه میکرد. گاه سنایی را در قیافه قوالان منظور آوازخوانان مجسم میدید. گاه حسام الدین را در آغوش میکشید و مغازله‌گرانه میگفت بیا دین من، بیا ایمان من، بیا جان من، بیا سلطان من. خب منبع ما برای این مطلب مناقب العارفین افلاکی صفحه 100 هست. آن شب حضرت مولانا شورهای عظیم میکرد و نعره های پیاپی میزد. ادامه میده همچنان حضرت مولانا به سوی چلپی حسام الدین نگران گشته منظور نظارگر شده بود، بهش نگاه میکرد. فرمود بیا دین من، بیا ایمان من، بیا جان من، بیا سلطان من. پادشاه حقیقی و حضرت چلپی نعره ها میزد و اشک ها میریخت. مناقب العارفین افلاکی صفحه 100. باری گویا محفل دیسیرامپ بود و آپولو منظور الهه موسیقی از کوههای پارناس یونان پایین آمده و در سرزمین روم و شهر قونیه ظهور کرده بود. منبع ما موسیقی جادوی مناقب العارفین افلاکی صفحه 490. موسیقی جادوی عشق و عرفان مولوی بود، حتی اگر موسیقی نواز ارمنی شرابخوار بود. مستحق لطف و عطای وی بود. همه نوع هم رقص و هم سماع داشت. پیرمردان، جوانان و حتی به نقل افلاکی مجلس سماع زنانه نیز داشت. متاسفانه ببینین مجلس رقص صوفیانه زنانه هم داشت و کنیزکان آوازخوان موسیقی و سرود عرفانی می نواختند منظور تو مجلس و می خواندند. مناقب العارفین افلاکی صفحه 490. اگر هنگام نماز بود و صدای مؤذن به الله اکبر بلند، مولوی به نقل افلاکی در گرماگرم رقص بود و بی‌اعتنا به دعوت مؤذن که سماع دایی جان است و اذان دایی جسم. مناقب العارفین صفحه 395 از افلاکی. ببین دقت کنین توی جمله‌ای که مولوی گفت سماع دایی جان است و اذان دایی جسم، یعنی چی؟
سما تو رو، جان تو رو دعوت میکنه، ولی اذان یا نماز جسم تو رو دعوت میکنه. و اینجا داره تصریح میکنه که رقص صوفیانی یا سما از نماز برتره. نعوذ بالله المتعال. اگر فقیهان و صوفیان معتدل فریاد اعتراض برمی آوردند، باکی نداشت و میگفت والله آهن سرد میکوبند. یعنی چی؟ یعنی اینکه در برابر نهی از منکر دیگران هم انقدر محکم و متاسفانه استوار جواب میداد و از رو هم نمیرفت و حیا هم نمیکرد و این به شقاوتش بیشتر شقاوتش رو ثابت میکنه. مناقب العارفین افلاکی صفحه 562. امروز سما است و سما است و سما، نور است و شعاع است و شعاع است و شعاع. منبع این شعر کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 1361. صلا ای صوفیان کامروز باری، سما است و نشاط و عیش و آری. منبع این بیت کلیات شمس تبریزی، غزل 2665. مولوی خود را سماگر، رقصان دین، رقاص‌ترین درخت و غیره می‌خواند. قومی شده رقصان دین با 100,000 آفرین، قومی دیگر منکر چنین اندر سفه رقصان شده. منبع این بیت کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 1242. رقصان‌تر درخت در این باغ‌ها منم، زیرا درخت بختم و اندر سرم صباست. منبع این بیت کلیات شمس تبریزی، چاپ انتشارات نگاه، غزل 207. خب موضوع دیگه‌ای که ما می‌خوایم مطرح کنیم الان، سماع مولوی با زنان هست. متاسفانه یعنی رقص مولوی به همراه زنها، متاسفانه. حالا منبعش رو مناقب العارفین افلاکی هستش، صفحه 490. میخونم. از کمل یعنی منظور بزرگان اصحاب منقول است که هر شب عادیه مجموعه خواتین اکابر یعنی همسران بزرگان قنیه پیش خاتون یا همسر امین الدین میکائیل که نایب خاص سلطان بود جمع می آمدند و لابه ها می کردند، یعنی التماس می کردند که البته حضرت خداوندگار دعوت کند. منظور چیه؟ از حضرت خداوندگار یعنی مولوی برای برپایی مراسم سماع دعوت کند. یعنی این همسران بزرگان می آمدن پیش همسر امین الدین میکائیل که نایب خاص سلطان بود، ازش خواهش میکردن که از مولوی دعوت کنه برای برپایی مراسم رقص صوفیانه. حضرتش را بدان خاتون آخرت از حد بیرون التفات و عنایت ها بود و او را شیخ خواتین میگفت. یعنی چی؟ یعنی که مولانا که اینجا حضرت میخوننش نسبت به اون خاتون آخرت که منظور همسر امین الدین میکائیل است خیلی عنایت داشت بهش، حرفشو گوش میکرد، بهش توجه داشت و اون همسر امین الدین میکائیل رو شیخ خواتین میگفت. شیخ خواتین یعنی شیخ خاتون ها دیگه، شیخ زنان، بزرگ زنان. و چون آن جماعت منظور زنان جمع شدندی، ادامه میده بعد از نماز عشا حضرت مولانا بی زحمت منظور یعنی بی مزاحمت و تنها منظور به تنهایی پیش ایشان رفتی یعنی پیش زنان و در میانه ایشان نشسته یعنی در بین زنان می نشسته. همشان یعنی همه آنها گرد آن قطب منظور مولوی حلقه گشتندی، یعنی همه زنها دور مولوی حلقه می شدند و بر او گشتندی یعنی دورش می چرخیدند. ادامه میده و حضرتش در میان گل و گلاب غرق عرق گشته تا نصف اللیل به معانی و اسرار و نصایح مشغول شدی. حالا اون وسط زنایی که داشتن میچرخیدن و اینم
غرق عرق بود، چه معانی و اسرار و نسایی هست آدم واقعا شاخ در میاره. آخر الامر کنیزکان گوینده منظور آوازخوان و دفافان منظور دایره زنان نادر و نایزنان منظور نیزنان از زنان یعنی از گروه زنان سرآغاز کردندی، یعنی به خوانندگی و نوازندگی شروع کردند و حضرت مولانا به سماع شروع فرمودی، یعنی آقای مولوی شروع کرد به رقص صوفیانه و آن جماعت در به حالی می شدند، یعنی خلاصه می رفتن تو شور و شعف که سر از پا و کلاه از سر ندانستی، یعنی انقدر اینا شور و شعف اینا رو می گرفت از خود بی خود می شدن که سرشون از پاشون نمیشناختن، کلاه رو از سر نمیشناختن. مناقب العارفین افلاکی صفحه 490. پس طبق این متن که فکر میکنم خوب سعی کردم بفهمونم، اگه دیگه یه خود واضح نیست متنش، من سعی کردم که معنا کنم که بیشتر متوجه بشین. دیگه واضحه که مولوی آمد بین زنها نشست، زنها دورش چرخیدن، بعد خودش شروع کرد رقص، اونا دایره زدن، نی زدن، خوانندگی و نوازندگی کردند و دیگه سر از پا و کلاه از سر نشناختند. حالا اون وسط چجوری آقای مولوی به معانی و اسرار و نصایح مشغول شد، این نصایح چی بود دیگه خودتون حتما متوجه شدین. کتاب مولانا جلال الدین نیز این داستان را نقل کرده است. این کتاب مولانا جلال الدین از منصور کیاییه. مورد دیگر از سماع زنانه برپایی سماع در خانه مریده نظام خاتون است که در همان مدرک آمده است. مناقب العارفین از افلاکی صفحه 601. حالا من از مقدمه دفتر اول مثنوی مولوی میخوام اولین جمله رو بخونم دیگه. ببین اولین جمله مثنوی که تو مقدمش هست، تو دیباچه هست، شاید خونده باشین شاید نه. هازا کتاب المثنوی و هو اصول دین. حالا دیگه بعد از این چه چیزایی میگه، چه اوصاف قرآنی رو به کتاب خودش نسبت میده و حالا بالاتر از قرآن میبره یا نمیبره، من به اون کار ندارم. فقط همین جمله هازا کتاب المثنوی و هو اصول دین یعنی چی؟ میگه این کتاب مثنوی اصول دینه. ظاهرا از اصول دین هم 3 برابر شدیدتر اصول دینه. حالا کلام علامه امینی رو میگم. علامه امینی رحمت الله علیه صاحب القدیر که کلیپش هست توی گوگل، یه سرچ کوچیک بزنین بنویسین نظر علامه امینی رحمت الله علیه درباره مثنوی مولوی، هم کلیپش میاد که 7 دقیقه است، هم متنش هم میاد که حافظ و مولوی اینا رو زیر سوال میبره. حالا کلام علامه امینی رحمت الله علیه همین دو سه جملهش رو میخونم. مثنوی اصل الاصول، والله اگر 100 سال شراب بخوری خدا از اون میگذره، از این کلمه نمیگذره. ببین علامه امینی رحمت الله علیه صاحب القدیر 40 سال زحمت کشید القدیر رو بنویسه، حرف خودشه. 10,000 کتاب رو که بعضیاشون چند جلد بود از به بسم الله تا تای تمت فقط برای نوشتن القدیر خوندم، کتابای دیگه به کنار. خب کسی که خودش رو وقف مولا امیرالمومنین علیه السلام کرد میگه مثنوی اصل الاصول، والله اگر 100 سال شراب بخوری خدا از اون میگذره، از این کلمه نمیگذره. این که حرف من نیست، شما بگین حرف توه، حرف یک عالم کوچیک هم نیست. حالا بنده چند تا مدرک از دین خودمون اهل بیت علیهم السلام از احادیث شریفه میارم درباره نماز، درباره رقص، ببینین چیه دیگه، درباره مثلا مزمار و بربط و تبل مقایسه کنین. شاید مثلا بگین آقا تو آدم تندی هستی، مثلا تو داره بی خود زیر سوال میبری. سعی میکنم احادیث معتبرم، یعنی احادیث معتبرترین احادیث رو ذکر کنم. در تفسیر شریف آیه 5 سوره مبارکه ماعون آیه 4 چی میگه؟ چی میفرماید؟ بسم الله الرحمن الرحیم فویل للمصلین. آیه 4 سوره مبارکه ماعون.
آیه 5 چه میفرماید؟ الذین هم عن صلاتهم ساهون فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. خب الذین هم عن صلاتهم ساهون، امام علیه السلام در تفسیر این آیه شریفه چه میفرماید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید نماز ستون دین است، هر کس از روی عمد نماز خود را ترک کند دینش را ویران نموده است و هر کس اوقات آن را ترک نماید داخل ویل خواهد شد و ویل وادی است در دوزخ، چنان که خداوند متعال فرموده است فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. منبعش مستدرک الوسائل و مستنبط المسائل، میرزا حسین نوری رحمت الله علیه، جلد 3 صفحه 98. بهار الانوار علامه مجلسی رحمت الله علیه، جلد 79 صفحه 202. جامع الاخبار صفحه 73. خب نگاه کنین، اینجا در این حدیث شریف میفرماید هر کس اوقات نماز رو ترک کنه جهنمیه. خب آقای مولوی وقتی که داشت رقص میکرد اذان گفتن گفت چی؟ رقص من نماز حقیقیه، رقص من برتر از نمازه. این شخص نماز میخوند؟ شما قضاوت کنید، من چیزی نمیگم. ولی اگه نمازم به فرضم اگه میخوند، خب وقتی که چنین حرفی رو در مورد نماز میزنه دیگه این شخص مشخصه دیگه چی بگه. حالا من حدیث شریفی رو از امام صادق علیه السلام درباره نماز میخونم. انه لا ینال شفاعتنا من استخف بالصلاه. کافی شریف جلد 3 صفحه 270. کافی شریف مهمترین کتابشیه که معتبرترین کتاب شیعه هم هست. یکی از 4 کتب اربعه. شفاعت مشامل کسی که نماز را سبک بشمارد نمی شود. خب آیا این سبک شمردن نماز نیست؟ کسی بگه که آقا رقص برتر از نمازه، رقص نماز حقیقیه، اون اذانم نماز، اینم یک نماز دیگه است. خب حالا بازم یک حدیث دیگه میخونم. پیامبر خدا این از ثواب الاعمال شیخ صدوق رحمت الله علیه، جلد 1 صفحه 275. این کتاب شریف. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند میان مسلمان و کافر فاصله جزئی نیست که نماز واجب را عمدن ترک کند یا آن را سبک بشمارد و نخواند. خب دیگه حالا شما مقایسه کنین دیگه، قضاوت کنین ببینین آقای مولوی نماز رو سبک شمرده یا نه. خب حدیث دیگه میخونم. امام صادق علیه السلام فرمودن لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاه. بهار الانوار شریف جلد 57 صفحه 232 حدیث 82. امام صادق علیه السلام فرمودن کسی که نماز را ترک کند بهره ای از اسلام ندارد. خب نگاه کنین، این آقا میگه رقص بهتر از نمازه. نگاه کنین توهین کم توهینیه. کسی که ضروری دین رو منکر بشه مرتد نیست یا هست؟ شما بگین نماز ضروری دین هست یا نیست؟ این 2 تا سوال. نماز ضروری دین هست یا نیست؟ این یک، مسلما ضروری دینه. آیا کسی شک داره کسی که نماز رو یعنی ضروری دین رو منکر بشه مرتد هست؟ اینو به من یک نفر انشالله که مایکو باز شد به من جواب بدن. آیا علما در این شک دارن کسی که ضروری دین رو منکر بشه کافر مرتده؟ من حدیث دیگه میخونم. امام صادق علیه السلام در علل و شرایع شیخ صدوق رحمت الله علیه جلد 1 صفحه 339. امام صادق علیه السلام فرمودند در پاسخ به این پرسش که چرا تارک نماز کافر خوانده می شود اما زناکار نه؟ امام علیه السلام فرمودند چون کسی که زنا و امثال این کار را می کند بر اثر غلبه شهوت دست به این کارها می زند، اما تارک نماز آن را ترک نمی کند مگر از روی سبک شمردن و بی‌اعتنایی به آن. بازم قضاوت رو میذارم به عهده خود شما. آخرین حدیث هست، آخرین مطلب من. خوب دقت کنین. از کافی شریف از کلینی رحمت الله علیه میدم. حدیث متعجب کننده ای است. انسان باید به فکر فرو بره.
علی ابن ابراهیم از پدرش، از نوفلی، از سکونی، از ابی عبدالله امام صادق علیه السلام فرمودند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شما را نهی میکنم از رقص و مزمار و بربط و طبل. انهاکم عن الزفن و المزمار و عن الکوبات و الکبرات. کلینی رحمت الله علیه، محمد ابن یعقوب، کافی، محقق، مصحح، غفاری، علی اکبر، آخوندی محمد، جلد 6 صفحه 432 تهران، دارالکتب الاسلامیه، چاپ چهارم 1407 هجری قمری. خب من آخرین مطلبم بود. انشالله که اونایی که طالب حقیقت هستن خودشون برن تحقیق کنن بیشتر، ببینن آیا حرف بنده یه روسیا گناهکارترین، روسیاترین که از خداوند متعال طلب عفو میکنم درست بوده، یا آیا ما مدارک ما درست بوده بررسی کنن. یک مدرک آوردیم یا چندین مدرک آوردیم، بعد آیا این کار آقای مولوی، این رفتارش، این گفتارش مطابق با شرع هست نیست. بنده گلوم از این حرفا میسوزه، چشمم میسوزه، قلبم درد میگیره. آقا کسی که به دین توهین به دین چی هست؟ آیا یک مسیحی، یک یهودی رقص رو با نماز مقایسه میکنه؟ و واضحه که نماز یک کار خداپسندانه، یک کار شرعی، یک کاری هستش که انسان رو به خداوند متعال نزدیک میکنه، یک کار روحانیه. ولی رقص و یک کافر هم میدونه که رقص بدتر از نمازه دیگه. یه بیاد بگر، حالا یک مولوی ادعای اسلام داشت، خب درست سنی بود، ادعای اسلام داشته دیگه، این شخص میگفت که من عارفم، یعنی یک شخص خوبم. خب این شخص بیاد این حرفو بزنه آدم میسوزه. تموم میکنم. لطف کردین، خسته شدین، ببخشید منم خسته بودم اگه خیلی خوب صحبت نکردم، چون خسته بودم. یا با آرزوی ظهور موعود عجل الله تعالی فرجه شریف، یا حیدر کرار مدد و بر دشمنان اهل بیت علیهم السلام به عدد علم خداوند متعال لعنت. سپاسگزارم برادر عزیز گرامی جناب گلادیاتور، بسیار استفاده کردیم. بعد مسائلی که شما فرمودین در تاریخ وجود داره، نه اینکه مثلا بگید من اشتباه کردم یا نه شما اشتباه نکردید. این مسائل در مثلا تاریخ جناب مولوی وجود داره و ایشون علیرغم تمام مسائلی که شما فرمودین، نمیدونم تعجب میکنم گاهی در شعراش بسیار انسان بددهنی هم بوده. بد نیست مثلا بگیم که ایشون حالا اون مسائلی که شما زدید ایشون کتابش رو اصول دین میدونه، یا اون صفت هایی که قرآن برای قرآن دیده شده رو برای مثنوی میبینه و حتی قرآن رو میگم مثنوی رو با قرآن مقایسه میکنه. در تاریخ هم وجود داره که پسرش اومد پیشش گفت که مردم گفتن این مثنوی تفسیر قرآنه، مثنوی این خود قرآن به زبان فارسیه. ما گفتیم نه این تفسیر قرآنه. میگه پسرش گفت ای خر چرا گفتی تفسیر قرآنه؟ این خود قرآنه به زبان فارسی. و از این مسائل در تاریخ وجود داره که حالا شما نکاتی رو بیان کردین. یا مثلا ادعی بر همون مولوی در زمان خودش میشوریدن دیگه، به هر حال فقهایی بودن، کسانی بودن که این چیزها رو بر نمیتابیدن، اما در جوابشون خیلی بد صحبت میکرد جناب مولوی. مثلا در یک جا میگفت خربتی ناگاه از خرخانه ای سر برون آورد چون طعنه ای این سخن پست است، یعنی مثنوی قصه پیغمبر است و پیروی، نیست ذکر بحث اسرار بلند که دوانند اودیا آن سوسمند و الی آخر. یعنی در قبال کسانی که مثلا بهش نقد میکردن اینجوری میگفتن. حالا خربت یعنی چی؟ یعنی یه مرغابی بزرگ، یه مرغابی بزرگ. حالا اونجایی که خربت اومده اسمشو میذاره خرخانه. یا یه جای دیگه به کسانی که طعنه میزدن بهش میگفت ای سگ تا آن تو او میکنی، طعن قرآن را برون شو میکنی، این نه آن شیری است که از وی جان بری، یا ز پنجه قهر او ایمان بری.
تا قیامت میزند قرآن ندی. ای گروه جهل را گشته خودی، که مرا افسانه میپنداشتی. تخم طعن و کافری میکاشتی. خود بدیدید آنکه طعنه میزدید، که شما فانی و افسانه بودید. من کلام حقم و قائم به ذات، قوت جان و یاقوت زکات. نور خورشیدم فتاده بر شما، لیک از خورشید ناگشته جدا. یعنی من خورشیدم دارم بر شما میتابم. نک منم ینبوع آن آب حیات، تا رهانم عاشقان را از ممات. گرچنان گند آزتان ننگیختی، جرعه‌ای بر گورتان حق ریختی. نه بگیرم و گفت پند آن حکیم، دل نگردانم بهر تنی سقیم. خب میبینیم که در قبال اون کسایی که بهش مثلا نقد وارد میکردن، بازم با این لحن برخورد میکرد و این لحن هم لحن شایسته‌ای یا لحن زیبنده‌ای نبود. بسیار عالی، سپاسگزارم جناب گلادیاتور. این هم در ذیل فرمایشات شما گفتیم. دوستان عزیز تشکر میکنم از همه شماها و همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. آقای گلادیاتور اگر عرضی هم دارید بفرمایید، وگرنه دیگه ختم جلسه رو اعلام کنم. من در خدمت شما هستم. من نمیدونم حالا دیگران میخوان اظهار نظر کنن یا نکنن. اگه ما کارو بستیم به خاطر اینکه دفعه قبل آمدن آدمایی که تو این کردن، با خاطر همون ما کارو بستم. ببخشید گفتم ببندن. حالا ببینیم یکی از دوستان ها صحبت کنه، بذار صحبتش رو انجام بده. برادر در انتظار فرگشت، اگه حرفی هست بفرمایید تا ختم جلسه رو اعلام کنیم. سلام، خسته نباشید. ممنونم سلامت. ازتون. فقط یه سوال داشتم. مولانا توی مثنویش خیلی جا از صداشون قطع شد. آقا جان صداتون قطع شد. صداشو دارین آقای گلادیاتور شما؟ من صداشو ندارم. منم ندارم. من میگم حالا مایکا رو اگه میشه مایکا رو باز کنن، اگه کسی بخواد حرفی بزنه بتونه حرف بزنه. ببخشید نه خواهش میکنم، مایکش رو باز کردیم، نه که مایکش بسته شد. آقای الان در صدای انتظار من فرگشت. نیست؟ الان هست، الان صداتون اومد. ممنون. خسته نباشید میگم بهتون. فقط در مورد مولانا که گفتید، ایشون توی مثنوی چند جا از پیامبر صلی الله علیه و سلم چیز تعریف میکنه و حتی یک بار میگه نام احمد نام جمله انبیاست، چون که صد آمد بله 90 هم پیش ماست. و در جای دیگه هم میگه که فخر جهان مصطفی است. اینها و کلا نشون میده که خیلی بله پیامبر رو دوست داشته. بعد آیا بله. این شخص مسلمان بوده یا نبوده؟ این چیزی که شما میگید، شما گفتید که نماز ببینید رو سبک شمرده و ببینید فلان از این حرفا. نه ببینید کسی که بگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، ما اون رو مسلمان میدونیم. اما عقوبتش اگر کاری بکنه، گناهی انجام بده، یا به انحراف بره یا دین رو به انحراف بکشونه، اون عقوبتش دیگه در آخرته. ولی لفظا کسی که شهادتین رو بگه، این دیگه حالا در قاعده مسلمانان قرار میگیره. حالا مثلا ما بگیم مسلمان بود ولی مسلمان گناهکار مثلا، یا هر کسی، یا نه تنها ایشون. بعد ایشون ابراز ارادت به پیامبر اسلام میکرد، ابراز عشق به خداوند آفریدگار جهان هستی میکرد، ابراز ارادت به امام حسین میکرد، به امام علی میکرد، ابراز ارادت به عمر و ابوبکر و عثمان هم میکرد. کلا انگار جهان رو دوست داشت. نمیتونیم چرس کنیم که به هر ببخشید من حال. یه توضیح عذرخواهی می‌کنم، یه توضیح کوچیکی بدم بفرمایید. در جواب ایشون. ببینین همه گمراهان عالم حرفای درست هم داشتن. شیطان، شمر، یزید لعنت الله علیهم، خب اینا همشون حرفای خوبم داشتن، حرفای بدم داشتن. یک گمراه 4 تا دروغ میگه، 4 تا حرف گمراه کننده، 4 تا راست میگه، 4 تا حرف درست میزنه که یک دروغش رو به خورد ملت بده. همه حرفاش اگه دروغ باشه کسی به سمتش نمیره. شما میخوای بری برنج بخری یا چایی بخری، طرف چایی خوب یا برنج خوب رو میذاره رو، اون کالای بعدش رو میذاره زیر که بتونه به شما بفروشه. اگه همه اون جنس نامرغوب باشه که نمیشه بفروشه. همه گمراهان عالم حرفای خوب داشت، شیطان هم حرفای خوب داشت، شمر همه حرفاش که راست دروغ نبود. خداوند متعال شمر رو لعنت کنه. منظورم اینه که مولوی هم حرفای درست داشت. مثلا در متن امیرالمومنین علیه السلام شعر داره،
اینو ما منکرش نیستم، خیلی هم شعرش جالبه، بندم خیلی هم گوشم میکنم، ولی انحرافاتش بسیار زیاده. انشالله در جلسات بعد بیشتر مشخص میشه که این شخص در باطن و در حقیقت آیا مسلمون بوده یا نه. ممنونم، ببخشید. در گمراهی در این شخص و فرقهشون که هیچ شکی نیست، منم قبول دارم که گمراه هستند و اینها. فقط بحث من سر مسلمان بودن یا نبودنش بود، چون فرقش خیلی رو این قضیه مانور میدن و میگن که خب مولانا یک متفکر بوده، یک شخص بزرگ بوده، تاریخ ما بهش وابسته است و فلان اینا، پس اون مثلا کافر بود، ما چرا کافر نباشیم؟ چون ملحدین از این قضیه سوء استفاده میکنن، برای همین پرسیدم. در اینکه منحرف بود که شکی درش نیست، ولی خب بحث من هم کفر و ایمانش بود خب که عقیده تقریبا مطلب این رو گرفتم. خب عقیده کفر از روی متونش ثابت میشه. حالا مثلا این حرفی که زد او جای دیگه منکر شد، در فی مافی قبله رو منکر شده، یا مثلا در شعری داره که میگه که تمسخر میکنه، میگه که توصیه میکنه به سرور در روز عاشورا. خب آیا یک مسلمون، آیا این شخص دشمن اهل بیت علیهم السلام یا دوست اهل بیت علیهم السلام؟ آیا دوست اهل بیت علیهم السلام در روز عاشورا توصیه به شادی میکنه؟ به زر ثقات نه، به زر ثقات نه. قبول دارین؟ آقای بله گلادیاتور، درسته. خب ببین کسی این مسائل رو یک لحظه برادر، آقای گلادیاتور، کسی که شهادتین رو بگه، حالا اصلا نه به دل هم نه به باطن هم، ولی بگه جزو قاعده مسلمین حساب میشه یا نه، ولی حالا خب گناهکار دیگه. نه ببینی عمر و ابوبکر هم مسلمون حساب میشدن. قبول آفرین. دارین؟ ولی کافرترین بودن عمر و ابوبکر دیگه، یعنی حالا بدترین افرادش خلقت عمر و ابوبکر بودن. در ظاهر اشهد حالا ان لا اله الا الله بگه مسلمون ظاهریه، ولی در باطن کافر بودن. حالا منظورم اینه که دیگه ما همینو میگیم کسی که شهادتین رو بگه جزو قاعده مسلمانان حساب میشه. حالا این طرف میتونه به انحراف بکشونه، میتونه گناهکار بشه یا میتونه حرفای کفرآمیز هم بزنه، اما خب ما باید بگیم در قاعده مسلمانان قرار میگیره. یک مسلمان گناهکاره، یک مسلمان خطاکاره، یک مسلمان منحرفه، اینجوری باید برخورد کنه. بین همون ابوبکر و عمر هم بعد جز قاعده مسلمانان هست، ولی مسلمان چه مسلمانی؟ همون که شما میفرمایید. خب ببینین آقای توفیقی، ببینین اینجور مسلمون ها ضررشون برای اسلام قبول کنین که از 100 تا کافر بیشتر میشه دیگه. یعنی مسلمونی که میاد این کفریاتو میگه در ظاهر مسلمان، اگه یک کافر بگه ازش مسلمون قبول نمیکنه. الان فرض کن یک کسی که یک یهودی یک مسیحی بیاد کفریاتی بگه، من شیعه نمیام قبول کنم، ولی یک کسی که در لباس شیعه است، در لباس اسلام هست، میاد این کفریاتو میگه، ضررش برای مسلمون ها خیلی بیشتره. شکی درش نیست، بسیار بیشتره، این که درش شکی نیست. اما این که مثلا ما خطاب چه چیزی اون رو خطاب کنیم، من میگم یک مسلمان گناهکار خطابش کنیم یا کافر خطابش کنیم، به هر حال منافق شهادتین. آقای توفیقی میشه منافق که بدتر از کافر دیگه. ببینید در قرآن کریم اومده که از منافقین عذابشون در اون دنیا بیشتر از کفاره. میدونم از لحاظ لفظی اونها رو ما میگیم مسلمان دیگه، اینو نباید بحثی داشته باشیم. از لحاظ لفظی بهش میگن مسلمان. اینکه عقایدش چی هست، عقایدش کفرآمیزه یا به زور شهادتین رو گفته، اینا رو کاری زیاد کسی ملاک قرار نمیده. اما همین که شهادتین رو گفته باشه مسلمان محسوب میشه. اما بعد منافقین ضررشون از کفار بیشتره. این حرف شما درسته کاملا. بسیار عالی. ببخشید، یک دوستان دیگه قضیه‌ای در مورد این رجب خیاط رو میشناسید حتما، شخص معروفیه. ایشون در جایی من شنیدم که یکی از همین اساتید اسلامی تو یکی از گروه‌ها میگفت که رجب خیاط در مورد مولانا میگه که ایشون در یک جایی هست که نه بهشت نه جهنمه، یعنی نه خیلی عذاب میبینه نه خیلی خوشی و شادی داره. و خواستم بدونم این قضیه آیا حقیقت داره یا اینکه نه شایعه است. همین رو خواستم بدونم. آخه جان، چه کسی میتونه از اون عالم خبر داشته باشه که حالا این رجب خیاط خبر داشته باشه؟ نه، یه چیزی میتونه گفته باشه. اصلا فرض کن یک کشف شهودی هم اون داشته باشه، این ملاک و معیار قرار نمیگیره، این حجت نمیشه. در جایی هست که نه بهشت نه جهنم. حالا بیا مثلا ثابتش کن، چجوری؟ هیچ راهی نداره، فقط یه خبره، یه حرفه.
ببینین درسته. فقط ببخشید من یک برام عجیب بود که یک استاد اسلامی، یک از گروه‌های اسلامی این حرفو زده بود. برای همین واسم عجیب بود. ببینین من یک حدیث بخونم. ببینین برای ناصبی در احادیث شریفه آمده برای ناصبی اگه تمام فرشته‌های آسمان و تمام فرشته‌های زمین شفاعت کنن، خداوند متعال اینو نمیبخشه و اینو در جهنم قرار میده. فرشته هم که میدونین خیلی زیاده، یعنی هر قطره بارون که میاد یک فرشته این قطره بارون رو میاره. در همه جای جهان فرشته به وفور زیاده، خیلی تعدادشون زیادن. ببینید ناصبی 100% جهنمیه و به هیچ وجه هم از جهنم خارج نمیشه، اما شواهد در اشعار مولوی که ناصبی بوده خیلی زیاده. حالا انشالله من بعداً توضیح بدم دیگه، که دشمن اهل بیت علیهم السلام بوده. بسیار عالی دوستان عزیز، ما در خدمتتون هستیم. قرار بر ساعت 9:30 بود. اگر دیگه نقطه نظری ندارید احتمالا ما ختم جلسه رو اعلام کنیم. من پوزش میخوام، میتونم کوتاه نظرمو بگم؟ بفرمایید. فتون بخیر. من نظرم اینه وقتی که چراغ علم تو قرن به قول من 12ام 13ام که دیگه 11 و 12 دیگه چراغ علم خاموش شد و روم عقلی خاموش شد و روم عوالم به نوعی چراغش خاموش شد، این عزیزان، این دگراندیشانی که تو بدنه جامعه بودن به نوعی زدن به عرفان و صوفیگری و این شعر و شاعری و اینا. این عزیزانم از اونجایی که به هر حال از اون چاقوی فقیهان و عوام دور بمونن، یه بیتایی هم یه چیزایی میگفتن که دل اینا رو راضی کنن. من نظرم همین بود. حالا اگر دوستان باز نظری دارن خوشحال میشم بشنوم. سپاسگزارم، ممنون از نظر شما. دوستان دیگه اگر نظری دارن اعلام بکنید. آخرین نفر اگه کسی هست اعلام میکنه، بین دیگه جلسه رو ختمش کنیم. کسی نیست؟ بسیار عالی. بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.